وظیفه قبلا که خیلی وظیفه خوب بود، به مبلغی 35,000 ما معاش داشتیم در نظام قبلی. وظیفه فعلی که از حالی کنم وظیفه نیست. مثلا ما اینجا وظیفه داشته باشیم، مقصد به عنوان کارگر هستیم، مثلا کار میکنیم در اینجا. آمدی درست هم نداره دیگه. قبلی خوب است از این کنه، بازم شکر میکشیم به این. اتاقی منظم نیست، مردم در خیمه زندگی میکنه، باران میباره، برف میباره دیگه. خیلی مشقت است دیگه. اونجا که رفتی پشتی خاک هم اگر رفتی نوردن دیگه سخت مشخص دیگه. در اینجا کارمون همی خاکبار هستیم، خاکباری میکنیم دیگه. یعنی خاک هم خاکی است دست دو دست سیس برای ما اینجا که ما را خاکباری میکنیم. خاک هم میاریم از داخل معدن به فوجی دیرت بیرون میشویم. بعد از اینکه شوشتیم دیگه زمرد بسیار خورد دیگه، اندازه که میبرای او را 50 افغانی، 100 افغانی، 80 افغانی، 1.5 به این قسم را به فروش میرسانیم.